یعنی می طرف هم تمام کارا طبیعیه، دیدگو طبیعی، چوب زیرش آتیش منی، مایا را از آوی تازه گرفته میری، از اون مایای کنه یک از دیگه جایا میه، چندی رو در یخچال ممنه از اون رقم مایا نیه. سلام بیننده های عزیز، امیدواریم در هر جایی که هستین جور و صحت و سلامت باشین. بیننده های عزیز، اما قسم کمپینگ ما و ترکتار صاحب نظری در حال آمادگی پخته کردن ماهی و کباب هستی. یک تعداد از رفیقا مشا و میمانه دیروز رفتیم ماهی گرفتیم، جایشم خالی، ماهی های بسیار تازه و خوشمزه. دیگه این حال آمادگی پخته کردن چرا میگیری، دیگه جایشم واقعا خالیه. آقای نظری سرشته میمان را میگیری، چطور 3 نفری در اینجی این قدر کباب و ماهی را چطور تهیه نی؟ میمان هم هست، 3-4 نفر میمان هم میه. خب اونا قبلا حتما درخواست ماهی خوردار دادی؟ آره. کباب سیخ میزنی؟ کباب سیخ باشه ما هم که بیکار نمیگیم، ثبت خاطرت نو بس سریع بیخیز آره انشاءالله ورسولار بسیار نوم میت بس سموچه میبیه انشاءالله. آره عزیزای بیننده ای شهر دوکیه در اینجی خدا خبر چی رقم برق و طور دایم نیسته، یا از برق شمسی استفاده میشه یا مثلا مثل آقای نظری همیشه چراغی به پیشنیش سخت کده. این مواد میزنی؟ مواد ماهی اینیم از مواد ماهی یا خود ماهی. خب مساله هم یعنی می طرف هم تمام کارا طبیعیه، دیدگو طبیعی، چوب زیرش آتیش منی، مایا را از آوی تازه گرفته میری، از اون مایای کنه یک از دیگه جایا میه، چندی رو در یخچال ممنه از اون رقم مایا نیه، مایای بسیار تازه و طریقه پخته کردن چم و نظری بلده با مهارت خاص پختنه، ده واقعا جایشم خالیه. خدا خواه رو بسنن که که چیز داشته باشد، محفل داشته باشد. آره بدرار بسنن دیگه ازا بولا چیز کار نی؟ آتیش فعال نی؟ خب بلده چیز خیل؟ کباب صحیح. یه پشی هم دنبال شکار است دیگه، یعنی در اطراف از ارمیا و گدرهیه که از کباب بزنم یا ماهی بهش که دستور زده میکنن. پشی؟ و پشی؟ چطور هسته؟ چیز مو پالی پشی؟ چیز خیل؟ کباب مخوری یا گوشت ماهی؟ پشی؟ کباب یا گوشت ماهی؟ شا فروش دی به نظرم دیگه. خب هر چیزی را که طبیعی پخته شنه، چوب باشه قبلی دیدگو دیگه او واقعا همونطور خوشمزه و طبیعی هم میه دیگه. نه چوبی خشک و زغال ماهی ها مزاوی تازه گرفته شده
دیدگان وطنکی دیگه واقعا چیزی خوبه. حتما مایه هم خوشمزه میه و کباب هم. با بیننده‌های عزیز جایشم خالی. اینا میمانایی که سرشتش میگرفتیم تشریف آورده. مجید صاحب سنگه؟ شهه برو هر سلامت باشی. مجید صاحب، صادق صاحب، خلیل صاحب، محمد صاحب. رضایه. اینا دیگه آمادگی خوردار میگیریم، کباب پخته گریم دیگه، مایه و همه چیز آماده. جای شما عزیزا خالی. اصلا تو قصد بخیلی میشه عزیز سعی کن چی مایه هسته که بخی مدر دیگه به دیست هم نمیه. واقعا خیلی قشنگ. آقای نظری هم خیلی خوب پخته ده دیگه، جایشم خالیه دیگه. به این سفری که امدیم در دوکی واقعا خوش گذشت. همکاری رفیقایی که در اینجا بودن، عزیزایی که در اینجا هستن، واقعا مترقم صمیمی هستیم با هم دیگه. سعی کنیم که مایه و همه چیز آماده. جایشم خالیه.